به نام نور، درود و مهر به یوتیوب چنل ایان اسرار جهان هستی خیلی خوش اومدید عزیزای دلم. ما در آستانه یکی از احساسی ترین و مهمترین رویدادهای آسمانی قرار گرفتیم. ماه گرفتگی هوت در تاریخ 28 آگوست. نمیدونم که شماها توی این چند روز اخیر چه احساسهایی داشتید. آیا حس سنگینی داشتید؟ آیا احساس میکردید که یک دفعه داره چیزی درونتون فوران میکنه؟ آیا احساس میکردید که یک سری چیزهایی مثل زخمهای کهنه، زخمهای قدیمی داره درون شما بالا میاد و میخواد که ببینیدش، باهاش روبرو بشید؟ اگر چنین احساسی رو داشتید حتما بنویسید و با من و دوستان عزیزتون به اشتراک بذارید. عزیزای دلم، ماه گرفتگی قرار نیست برای همه پیام یکسانی داشته باشه. برای بعضی ها این انرژی خودش رو در روابط نشون میده، برای بعضی های دیگه در مسیر شغلی و آینده حرفه‌ایشون. برای گروهی دیگه ممکنه که به شکل یک رؤیا ظاهر شه، رؤیایی که نمیتونن از ذهنشون بیرون کنن و برای بعضی ها حقیقتی آشکار میشه که بعد از دیدنش دیگه نمیتونن اون رو نادیده بگیرن و حتی وانمود کنن که اصلاً وجود نداره. اما سوال اصلی اینه که این ماه گرفتگی دقیقاً چه چیزی رو در تو آشکار میکنه؟ چرا این ماه گرفتگی با گرفتگی هایی که در طول سالهای اخیر تجربه کردیم متفاوته؟ و مهمتر از همه، برای نشانه ماه، خورشید و رایزینگ تو چه پیامی داره؟ امروز در یوتیوب چنل ایان اسرار جهان هستی میخوایم قدم به قدم با انرژی این ماه گرفتگی آشنا بشیم و بررسیش کنیم. فقط یک نکته مهم رو از همین ابتدا عزیزای دلم به خاطر داشته باشید. این ویدیو رو به عنوان یک نگاه نجومی و نمادین ببینید، نه یک پیشبینی قطعی و 100% از آینده. آسمون میتونه زمانهایی رو برای تأمل، تغییر و بازنگری نشون بده، اما انتخاب‌های واقعی همچنان با خود ما هست. خب حالا بریم سراغ این ماه گرفتگی و یک چیزی رو همین الان قبل از اینکه شروع کنم به شما عزیزای دلم میگم که در انتهای ویدیو در رابطه با تأثیر این ماه گرفتگی روی 12 نشان هم صحبت میکنم. خب گرفتگی 28 آگوست. در تاریخ 28 آگوست یک گرفتگی جزئی در برج هوت رخ میده. این ماه کامل در حدود درجه 4 هوت قرار میگیره و در مقابل خورشید در برج سنبله قرار داره. این رویداد بخشی از چرخه گسترده تری از گرفت‌های روی محور سنبله هوت هست، چرخه‌ای که از سال 2024 آغاز شده و تا سال 2027 ادامه داره. بنابراین اگر از سال 2024 تا حالا موضوعی بارها و بارها در زندگی شما تکرار شده، شاید ارزش داشته باشه که دوباره بهش نگاه کنی، به خصوص اگر این موضوع مربوط به یکی از این حوزه ها باشه: سلامت، کار و خدمت به دیگران، مرزهای شخصی، استراحت، مسائل روحی و معنوی، روابط عاطفی، الگوهای احساسی یا حتی تعارض بین چیزی که در ظاهر زندگی میکنی و چیزی که در درونت واقعا میخوای. چون ماه گرفتگی اغلب چیزهایی رو که مدتها در زیر سطح جریان داشتن اونا رو آشکار میکنه، همونطور که در ابتدای ویدیو گفتم و دلم میخواد بدونم که کدوماتون یعنی همین چند روز گذشته تا الان تجربهش کردیم. البته اونها الزاماً به معنای شروع یک اتفاق کاملا جدید نیستن. گاهی اتفاق اصلی مدتها قبل شروع شده اما حالا زمان دیدنش فرا رسیده. خب بریم سراغ محور سنبله و هوت که میگه نظم یا رها کردن. برای فهمیدن این ماه گرفتگی باید دو انرژی رو که در مقابل هم هستند قرار بدیم: سنبله و هوت.
سنبله نماد نظم، برنامه، ساختار، جزئیات، سلامتی، مسئولیت و عملگرایی هست. در مقابل حوت نماد ایمان، شهود، تخیل، احساس، معنویت، رها کردن و تسلیم شدن در برابر جریان زندگی هست. مشکل زمانی ایجاد میشه که یکی از این دو انرژی بیش از حد میشه. اگر زندگیت بیش از اندازه کنترل شده باشه، ممکنه دیگه جای برای جریان طبیعی زندگی باقی نمونده باشه. اگر بیش از اندازه بی برنامه و رها بودی، شاید حالا نیاز به ساختار پیدا کنی. این ماه گرفتگی از ما میخواد که بین این دو قطب تعادل ایجاد کنیم. نه کنترل مطلق و نه رها شدگی مطلق، بلکه ساختاری که در اون بتونی نفس بکشی و ایمانی که با عمل همراه باشه. خب چرا ممکنه که رازها آشکار بشن؟ یکی از ویژگی‌های مهم این دوره افزایش آگاهی احساسیه. ممکنه ناگهان چیزی رو بفهمی که مدتها در مقابل چشمهات بوده. ممکنه به متوجه شی که یک رابطه دیگه شبیه گذشته نیست. ممکنه بفهمی که کاری که سالها انجام دادی دیگه با تو هماهنگ نیست. یا شاید متوجه شی که یک رؤیا هنوز درونت زنده است، حتی اگر مدتها تلاش کردی که اون رو به فراموشی بسپاری. این همون لحظه ایه که حقیقت از زیر سطح بیرون میاد و نکته مهم اینجاست. گاهی چیزی که آشکار میشه اون چیزی نیست که دوست داشته باشیم که ببینیمش، اما دیدن حقیقت حتی اگر دردناک باشه معمولاً اولین قدم برای یک تغییره. خب بریم سراغ خورشید و عطارد. حرفی که باید گفته شه. در نزدیکی این ماه گرفتگی خورشید و عطارد در سنبله به یکدیگر نزدیک هستند. این ترکیب اهمیت خیلی زیادی داره، چون عطارد با ذهن، ارتباط، گفتگو، فکر کردن و بیان حقیقت ارتباط داره. بنابراین این دوره میتونه زمان مناسبی برای گفتگوهای مهم باشه. حرفایی که مدتها نگه داشتی، موضوعاتی که از مطرح کردنشون فرار کردی، سوالاتی که جرأت نکردی بپرسی و حتی حقیقتی که از گفتنش به خودت هم اجتناب کردی. ممکنه در این دوره چیزی گفته شه که مسیر یک رابطه رو تغییر بده. ممکنه یک مکالمه ساده باعث بشه ناگهان همه چیز رو متفاوت ببینی. به همین دلیل پیام این ماه گرفتگی میتونه خیلی ساده باشه. حقیقت رو نامگذاری کن. چیزی که نمیتونی نامش رو بذاری سخت‌تر قابل تغییره. خب بریم سراغ انرژی بسیار قوی حوت. ماه در بخش ابتدایی برج حوت قرار داره. به همین دلیل ویژگی‌های حوت بسیار پررنگ میشن. این یعنی تخیل، شهود، رؤیاها و احساسات ممکنن افزایش پیدا کنن. ممکنه خوابهاتون واضح‌تر بشه. ممکنه نمادهایی رو بیشتر ببینید. ممکنه یک جمله، تصویر، آهنگ یا حتی یک اتفاق معنای عمیقی براتون پیدا کنه. اما اینجا یک هشدار مهم هم وجود داره. هر چیزی که احساس میکنید الزاماً یک پیام ماورایی نیست. گاهی ذهن انسان در دوره‌های احساسی به دنبال معنا و الگو میگرده. بنابراین بهتره بین شهود و خیال تفاوت قائل شید. این گرفت میتونه تخیل رو افزایش بده، اما تشخیص حقیقت همچنان به عقل و واقع بینی نیاز داره و این دقیقاً همون چیزیه که محور سنبله حوت به ما یادآوری میکنه. خب ماه نماد چیزهایی هست که هنوز کاملا دیده نشدن.
ترس‌ها، رؤیاها، ناخودآگاه، احساسات پنهان و مسیرهایی که هنوز برامون کاملا روشن نیستن. ماه چیزی رو پنهان میکنه و بعد در زمان مناسب اون رو آشکار میکنه. بنابراین اگر در این دوره احساس کردی که هنوز پاسخ همه سوالاتت رو نداری، اصلا نگران نباش. قرار نیست همه چیز به صورت یکباره برات روشن بشه. گاهی ابتدا باید مه کنار بره تا بتونیم مسیر رو ببینیم. خب یکی از قدرتمندترین نمادهای ترک کردن چیزیه که زمانی برامون مهمه. اما چرا؟ چون دیگه کافی نیست. گاهی یک رابطه هنوز احساس داره اما دیگه رشد نداره. گاهی یک شغل درآمد داره اما معنا نداره. گاهی یک سبک زندگی امن هست اما دیگه متعلق به نسخه جدید تو نیست و صرفاً به این دلیل که چیزی رو دوست داشتی مجبور نیستی تا ابد در اون بمونی. رها کردن همیشه به معنای شکست نیست. گاهی رها کردن نشانه بلوغ هست. خب از طرف دیگه این ماه گرفتگی یک پیام دیگه برای ما داره و اینه که پیدا کردن امر مقدس در چیزهای عادی و روزمره رو داره به شما گوشزد میکنه و این پیام یک پیام بسیار جالبه. ممکنه منتظر یک نشانه بزرگ باشی، یک اتفاق خارق العاده، یک رویای عجیب، یک پیام آسمانی، اما شاید پیام واقعی در یک گفتگوی ساده، یک تصمیم کوچیک یا یک اتفاق روزمره پنهان شده باشه. گاهی زندگی با صدای بلند صحبت نمیکنه، گاهی فقط یک نشانه کوچک میده. و بریم سراغ گره شمالی که میگه حرکت به سوی آینده. یکی از بخش‌های مهم این ماه گرفتگی ارتباط اون با گره شمالیه. گره شمالی در نگاه نجومی نماد جهت رشد و حرکت به سمت آینده است. بنابراین این ماه گرفتگی فقط درباره پایان دادن نیست، بلکه ممکنه بعضی فصلها تموم شن، ممکنه رابطه‌ای به پایان برسه، ممکنه عادتی رها شه، ممکنه تصمیمی گرفته شه، اما پیام عمیق اینه که بعد از رها کردن چه چیزی قراره ساخته بشه؟ این سوال خیلی مهمتره، چون گاهی ما انقدر روی چیزی که باید رها کنیم تمرکز میکنیم که فراموش میکنیم برای آیندهمون باید چه چیزی بسازیم. این ماه گرفتگی میتونه تو رو به سمت چیزی ببره که هنوز کاملا شکل نگرفته، چیزی که شاید بتونی احساسش کنی اما هنوز نتونی کاملا ببینیش. از طرفی میریم سراغ اورانوس، شوک، تغییر و اتفاق غیر منتظره. یکی از قدرتمندترین بخش‌های این چارت ارتباط اورانوس با این ماه گرفتگیه. اورانوس نماد تغییر ناگهانی، آزادی، بیداری، شوک و اتفاقات غیر قابل پیش بینی هست. وقتی اورانوس درگیر یک ماه گرفتگی میشه همیشه بهتره برای تغییر برنامه آماده باشیم. ممکنه چیزی ناگهان تغییر کنه، یک خبر، یک تصمیم، یک مکالمه، یک فرصت یا حتی یک پایان. اما تغییر ناگهانی همیشه بد نیست. گاهی چیزی که ابتدا شبیه خراب شدن برنامه ها به نظر میرسه در واقع آزاد شدن تو از برنامه ایه که دیگه برای تو مناسب نبوده. به همین دلیل اگر در اطراف 28 آگوست اتفاق غیر منتظره‌ای رخ داد، قبل از اینکه فوراً اون رو به شکل یک فاجعه ببینی، کمی صبر کن. ممکنه هنوز تمام داستان رو ندیده باشی. و بریم سراغ مشتری و زحل که میگه ساختن چیزهای واقعی
در راهه. در کنار این انرژی های متلاطم یک جنبه حیاتی بین مشتری و زحل وجود داره و این بخش خیلی مهمه، چون مشتری میتونه رشد و فرصت رو افزایش بده و زحل میتونه ساختار مسئولیت و دوام ایجاد کنه. ترکیب این دوتا انرژی میتونه به ما کمک کنه چیزی رو که فقط یک رؤیا بوده به چیزی واقعی تر تبدیل کنیم. این یعنی رؤیا بدون عمل کافی نیست و عمل بدون معنا هم کافی نیست. تو به هر دوتاش نیاز داری. هوت رؤیا رو میده، سنبله ساختارش رو میسازه. خب حالا بریم سراغ روابط. یکی از مهمترین موضوعهای این ماه گرفتگی که میدونم خیلی هاتون دلتون میخواد بشنوید. گاه این ماه گرفتگی میتونه احساسات پنهان رو به سطح بیاره. اگر رابطه‌ای سالم و عمیق باشه ممکنه این انرژی باعث شه پیوندتون قوی تر بشه. اما اگر رابطه‌ای بر اساس ترس، وابستگی، عادت یا توهم ساخته باشه ممکنه دیگه نتونه همون شکل قبلی رو حفظ کنه. این دوره میتونه تو رو وادار کنه که از خودت بپرسی آیا این رابطه واقعاً برای من خوب هست؟ آیا توی این رابطه خود واقعیم هستم؟ آیا از روی عشق توی این رابطه موندم یا از ترس؟ آیا این رابطه باعث رشد من میشه یا مانع رشد من میشه؟ و شاید مهمترین سوال این باشه که آیا من عاشق واقعیت این رابطه هستم یا عاشق تصویری که از این رابطه توی ذهنم ساختم؟ این سوال خیلی مهمه و همچنین میتونه خیلی نجات بخش باشه، چون خیلی از ماها چه توی رابطه‌ای باشیم و چه در انتظار بازگشت رابطه‌ای باشیم، به خصوص اینجا دارم میگم که عزیزای دلی که در مسیر جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو هستن این مسئله رو مد نظرشون داشته باشن. توی هر موقعیت و هر شرایطی که باشید عزیزای دلم، الان باید نگاه کنید که آیا شما بر حسب تصویری که توی ذهنتون از این رابطه ساختید در انتظار بازگشت هستید و یا اینکه نه بر اساس واقعیت عاشق این رابطه هستید. اینا رو توی ذهن خودتون حلاجی کنید یا میتونید روی یک کاغذ تمام حقایق، نکات مثبت و منفی رابطتون رو بنویسید و باهاش روبرو بشید. خب اصلاح مسیر در روابط. ترکیب انرژی های این ماه گرفتگی میتونه شبیه یک اصلاح مسیر باشه. گاهی زندگی ما رو مجبور میکنه که مسیر ارتباطاتمون با دیگران رو اصلاح کنیم. ممکنه لازم باشه مرز بذاریم، ممکنه لازم باشه حقیقتی رو بگیم، ممکنه لازم باشه عذرخواهی کنیم، ممکنه لازم باشه کسی رو ببخشیم و گاهی هم لازمه از کسی فاصله بگیریم. اما هدف لزوماً جدایی نیست، هدف صداقته. اگر رابطه‌ای واقعاً ارزشمند باشه صداقت میتونه اون رو عمیق‌تر کنه و اگر رابطه‌ای فقط بر اساس توهم ساخته شده باشه صداقت ممکنه که اون رو آشکار کنه. در هر دو حالت تو چیزی رو به دست میاری که قبل از اون نداشتی و اون چیه؟ وضوح. بریم سراغ فم الحوت، ستاره‌ای باستانی و قدرتمند. این ماه گرفتگی با ستاره ثابت فم الحوت، اگر اشتباه تلفظ نکنم و اگر اشتباه تلفظ کردم به بزرگواری خودتون ببخشید، همراستا دانسته میشه. فم الحوت یکی از 4 ستاره سلطنتی سنت‌های نجومی باستانیه و به عنوان نگهبان جنوب شناخته میشه. در سنت‌های نمادین این ستاره با مفاهیمی مثل رؤیا، شهود، الهام و آشکار شدن حقیقت ارتباط داده شده. در سطح جمعی ممکنه شاهد افشای اطلاعات چه در برابر کسایی که با خودمون در ارتباطن،
چه در جامعه و یا حتی در کشور، هر چیزی میتونه باشه. زیر سوال رفتن روایت‌ها یا آشکار شدن چیزهایی که قبلا دیده نمی شدن. اما دوباره باید تاکید کنم اینها فقط تفسیرهای نجومین و نمادین هستند، نه بینش‌های قطعی اتفاقات سیاسی و اجتماعی. و یک چیز رو همیشه گفتم عزیزان جانم، باز هم میگم، انرژی عشق شما میتونه کل دنیا رو نجات بده زمانی که متمرکز شید روی انرژی نور و عشق درونتون و اون رو ارسال کنید برای مردم، برای شادی مردم. نه در ایران، در کل دنیا میتونه تأثیر خیلی زیادی داشته باشه و شما سهمی داشته باشید در تبلور نور و عشق در جهان. خب بریم سراغ ونوس و زحل، کشمکش میان عشق و مسئولیت. در این دوره ونوس و زحل در مقابل یکدیگر قرار میگیرن. ونوس نماد عشق، ارزش‌ها، لذت و روابط. زحل نماد مسئولیت، محدودیت، زمان و واقعیت. بنابراین ممکنه در روابط نوعی انرژی جلو رفتن و عقب کشیدن ایجاد بشه. یک لحظه احساس نزدیکی، لحظه دیگه فاصله. یک لحظه تصمیم به ادامه و بعد شک و تردید. این لزوما به معنای پایان رابطه نیست. گاهی یک رابطه نیاز داره شکل بالغتری بگیره. عشق بدون مرز میتونه به وابستگی تبدیل شه و مرز بدون عشق میتونه به سردی تبدیل شه. تعادل بین این دو مسئله اصلی هست. تا همین جای ویدیو شما برای من بنویسید کدوماتون الان احساس میکنید گاهی وقتها تمایل دارید به سمت حالا کسی که توی رابطتون هست یا کسی که از رابطتون خارج شده و بعد یه دفعه احساس میکنید که سردید، نه اصلا این رابطه رو نمیخواید. هر کدومتون درگیر این احساس شدید حتما بنویسید. خب بریم سراغ پیام اصلی این ماه گرفتگی. اگر بخوایم تمام این انرژی ها رو توی یک جمله خلاصه کنیم، اینه که وقت اونه که رؤیا رو با واقعیت هماهنگ کنی، نه اونقدر در رؤیا زندگی کنی که واقعیت رو نبینی و نه اونقدر در واقعیت غرق شی که رؤیاهات رو فراموش کنی. سنبله میگه برنامه داشته باش، هوت میگه اعتماد کن، سنبله میگه عمل کن، هوت میگه رها کن. و تو باید یاد بگیری که چه زمانی کدوم رو انتخاب کنید. و این روزها هم که دیگه بر حسب حتی همین انرژی ماه گرفتگی قطعاً انرژی شهودی شما خیلی بالاست و میتونید از قلبتون حمایت و هدایت بگیرید یا دست بذارید روی قلبتون و بگید یا رب از ابر هدایت برسان بارانی. و بریم سراغ چیزی که بهتون قول داده بودم، تأثیر این ماه گرفتگی روی 12 نشان. خب حمل، برای حمل و رایزینگ حمل این ماه گرفتگی محور خانه 6 و 12 رو فعال میکنه. محور سلامت، کار روزمره، استراحت و دنیای درونی. اگر مدت زیادی بیش از ظرفیتت کار کردی، بدن و روانت ممکنه که از تو بخواد سرعت رو کم کنی. چه پیامی برات داره؟ همه چیز رو نباید تو به تنهایی انجام بدی. سور، برای سور خانه های 5 و 11 فعال میشن. موضوعات مربوط به عشق، خلاقیت، دوستان و جامعه. ممکنه متوجه شی کدام دوستی ها هنوز با نسخه جدید تو هماهنگ هستن. یک پروژه خلاقانه هم ممکنه دوباره جون بگیره، پس حواستون باشه. جوزا، برای جوزا محور خانه 4 و 10 فعال میشه. خانه و خانواده در مقابل شغل و جایگاه اجتماعی قرار میگیرن. ممکنه تصمیمی در زندگی خصوصی مسیر حرفه‌ای تو رو تغییر بده و یا برعکس. گاهی برای ساختن آینده باید پایه‌های زندگی رو دوباره تنظیم کرد.
بریم سراغ سرطان یا همون تیر. برای سرطان خانه سوم و نهم فعال میشه. ارتباطات روزمره در مقابل باورهای قدیمی. ممکنه حقیقتی رو که مدتها در ذهنت داشتی بالاخره بیان کنی. یک گفتگو میتونه نگاهت به یک موضوع اساسی زندگی رو تغییر بده. بریم سراغ اسد یا مرداد. برای اسد محور خانه دوم و هشتم فعاله. پول شخصی، منابع مشترک، ارزشمندی شخصی و صمیمیت. ممکنه یک موضوع مالی یا عاطفی به نقطه عطف برسه. از خودت بپرس چه چیزی واقعاً برای من ارزش داره؟ خب، سنبله، شهریور. برای سنبله و به خصوص رایزینگ سنبله این ماه گرفتگی خیلی شخصیه. محور خانه اول و هفتم فعال میشه، یعنی خودت و روابطت. رابطه ها مثل آینه عمل میکنن. ممکنه ببینی دیگران چه تصوری و چه تصویری از تو دارن، اما مهمتر از اون ممکنه ببینی خودت چه کسی شدی. خب بریم سراغ میزان. میزان که میشه همون مهر. برای میزان خانه ششم و 12 فعال میشه. سلامت جسم و روان، استراحت و الگوی پنهان احساسی. چیزی که مدتها در سکوت تحمل کردی ممکنه حالا بخواد که آزاد بشه. عقرب، آبان. برای عقرب خانه 5 و 11 فعاله. عشق، خلاقیت، دوستان و اجتماع. ممکنه بفهمی از یک رابطه یا یک جمع خاص دیگه چیزی یاد نمیگیری. گاهی رشد یعنی پذیرفتن اینکه دیگه متعلق به یک محیط قدیمی نیستی. قوس، آذر. برای قوس خانه 4 و 10 فعال میشه. خانه، خانواده، شغل و جایگاه اجتماعی. ممکنه تغییری در زندگی خانوادگیت باعث تغییر مسیر شغلیت بشه یا برعکس، یک بخش زندگی برای ایجاد تعادل در بخش دیگه باید تغییر کنه. جدی، دی. برای جد خانه 3 و 9 فعال میشه. گفتگوها، آموزش، سفر، باورها و جهانبینی. ممکنه یک حقیقت باعث شه نگاهت به یک باور قدیمی کاملا تغییر کنه و بعد شیوه صحبت کردنت درباره اون موضوع هم تغییر خواهد کرد. دلو، بهمن. برای دلو خانه 2 و 8 فعال میشه. موضوع پول، منابع مشترک، اعتماد و صمیمیت. ممکنه بفهمی بعضی چیزها رو نه از روی عشق بلکه از روی عادت یا احساس وظیفه به دیگران میدی. این ماه گرفتگی از تو میپرسه ارزش‌های واقعی تو چیه؟ و هوت، اسفند. این ماه گرفتگی برای تو از همه شخصی تره، چون ماه گرفتگی در نشان خودت رخ میده. این آینه مستقیم مقابل تو هست. ممکنه یک دوره مهم از بازنگری شخصی آغاز شه در مورد اینکه چه کسی هستی، چه کسی میخوای باشی و چه کسانی واقعا باید در ادامه مسیر کنارت باشن. روابطت میتونن نقش بسیار مهمی داشته باشن. ممکنه چیزی که سالها درباره خودت باور داشتی تغییر کنه. و بریم سراغ جمع‌بندی نهایی. عزیزای دلم، این ماه گرفتگی در مورد این موضوع اصلی صحبت میکنه که تعادل میان ساختار و تسلیم، بین برنامه‌ریزی و اعتماد، بین واقعیت و رؤیا، بین خدمت به دیگران و مراقبت از خودت و شاید مهمتر از همه بین موندن در چیزی که آشنا هست و حرکت به سمت چیزی که هنوز نمیشناسی. اگر این روزها چیزی ناگهان آشکار شد،
فوراً از اون نترس. اگر رابطه ای سوالهایی برات ایجاد کرد، سوال رو سرکوب نکن. اگر رؤیای دوباره بازگشت، از خودت بپرس چرا. اگر چیزی از زندگیت خارج شد، قبل از اینکه اون رو شکست بدونی، صبر کن. گاهی چیزی از زندگی ما خارج میشه، نه چون قراره تنبیه بشیم، بلکه چون دیگه با مسیر جدیدمون هماهنگ نیست. عزیزای دلم، این ماه گرفتگی براتون مبارک باشه و پرخیر و برکت. احساست و نظر ارزشمندت و تجربیاتت رو با من و دوستان عزیزت به اشتراک بذار. در نهایت با قلبم و با عشق به تک تکتون میگم که خیلی دوستتون دارم. نور هستید و نور بمونید. یا حق، خدا نگهدار.